اگرچه بنده غافل، اگرچه نادانم، به زیر دین تو هستم. همیشه میدانم دلیل دارد اگر چشم من ندارد اشک. مرا زمین زده این کثرت گناهانم، مولای من. آی خراب کردم و روز و شب کریم الصف، میان سجده توبه تو را خوانم. دلی که جای تو باشد سراسرش نور است. سیاه شده دل من چون رفیق شیطانم. مولای من به غیر تو همه دنبال نفع خود هستم. از این که دل نسپردم به تو پشیمانم. مولای من کرم نما که کریمی و واسع رحمت. رسیدم به تباهی خدای رحمانم. همیشه آرزویم بوده تا که جان بدهم به راه مهدی زهرا امام دورانم. بیا به جان حسینت ردم نکن مولا. نگاه کن به فقیرت شکست بنیانم. حسین گفتم و از نام او دلم لرزید. به یاد کرب و ولایش دوباره گریانم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم دعایی اذا دعوتک، بسم ندایی اذا نادیتک، و اقبل علی اذا ناجیتک. رو به من کن تحویلم بگیر، من ازت کمک خواستم فقط هربت الیک. من از همه دیگه زده شدم، هر جا رفتم کسی آدم حسابم نکرد. من از همه فرار کردم اومدم و وقفت و بین یدک، مقابلت قرار گرفتم. مستکینا لک، دارم ناله میزنم متضرعا الیک. راجعا لما لدیک ثوابی و تعلم ما فی نفسی و تخبر حاجتی و تعرف ضمیری ولا یخفی علیک امر منقلبی و مثوای. خدایا عمل مخفی ندارم پیش تو، میدونی من چه کردم. ظاهر و باطنم پیش تو معلومه. و ما اريد ان ابدأ بی من منطقی و اتفوع بی من
طلبتي وارجوه العاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني لآخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زیادتی و نقصی و نفعی و ضری همه چیم دست توه نقص من سود من زیاد من زیان من همه چی دست خودته الهی ان حرمتنی فمن ذا الذی یرزقنی مولا جان منو جان علی قسمت میدم محرومم نکن تو رو به کیسه به دوش شبهای کوفه قسم امشب رزق ماه رمضون منو بده من امسال ماه رمضون مریض نشم بتونم باید مناجات کنم و این خزدنی و این خزلتنی فمن ذا الذی ینصرنی اگه تو منو خارم کنی ذلیلم کنی کیه که دستمو بگیره الهی اعوذ بک من غضبک خدایا از غضب تو میترسم به خودت پناه بردم و حلول سخطک الهی ان کنت غیر مستقل لرحمتک خدایا اگه من لایق رحمتت نیستم که میدونم نیستم فانت اهل ان تجود علی بفضل ذاتک خدایا تو که لایقی محبت کنی لطف کنی فضل کنی الهی کنی به نفسی واقفتون بین یدک وقد اذل حسن توکلی علیک فقلت ما انت اهل و تغمدتنی بعفوک الهی ان عفوت فمن اولی منک بذلک خدایا اگه بخوای ببخشی کی سزاوارتر از تو بخشش و ان کان قد دنا اجلی ولم یدننی ملک عملی اگه مرگ من رسیده عملم منو به تو نزدیک نکرده فقط جعلت الاقرار فی الذنب الیک وسیلتی اومدم بگم نفهمیدم بلکه به خاطرم اقرار به گناه تو منو ببخشی در خونه خدا حضرت داره به ما یاد میده گناه کردی شاخ و شونه نکش سرت پایین باشه همش بگو خدا غلطی بود کردم الهی قد جرت علی نفسی فی النظر لها فلها الویل ان لم تغفر لها خدایا من زیاده روی کردم من به خودم بد کردم فلها الویل ان لم تغفر لها وای بر من اگه منو نبخشی امشب بیا با هم ناله بزنیم الهی لم یزل برک علی ایام حیاتی خدایا چقدر مهربون بودی با من تو دنیا فلا تقطع برک عنی فی مماتی یه وقت دارم میمیرم این محبتو از من دریغ نکن الهی کیف آیس من حسن نظرک لی بعد مماتی
فأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تول من أمري ما أنت أهله بعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهله مولاي رحم کن بکی فضل کن بکی به اونی که در لجه گناه و جهل و نادانی داره غرق میشه الهی قد سترت علی ذنوبا فی الدنیا و انا احوج الی ستر علی منک فی الاخرى خدایا تو دنیا خیلی آبروداری کردی پرده رو کنار نزدی مردم نفهمیدن من چه غلطا کردم یه وقت فردا قیامتی پرده رو کنار نزدی من به این ستاریتت بیشتر احتیاج دارم فردا قیامت چرا؟ آخه هر جا آبروم بره میرم یه جایی که نشناسنم اذ لم تظهر حال احد من عبادك الصالحین فلا تفضحنی یوم القیامت علی رؤوس الاشهاد مولای فردا قیامت اینجوری نیست بگن ما فلانی رو نمیشناسیم نه همه میشناسن فردا قیامت منو جلوی همه چشم آبرو نکن پرده رو جلوی همه مردم کنار نزن الهی جودک بسط عملی و عفوک افضل من عملی الهی فسرنی بلقائک یوم تقضی فیه بین عبادک مولا جان فردا قیامت منو به دیدار خودت شاد کن به به اله اعتذاری الیک اعتذار من لم یستغنن قبول عذره خدای من مثل کسی عذرخواهی میکنم که شدیداً نیاز داره عذرخواهیشو قبول کنی فاقبل عذری یا اکرم من اعتذر الیه المسیون تو خیلی کریم تر از این حرفایی که من روسیا بخوام ازت عذرخواهی کنم الهی لا ترد حاجتی ولا تخیب طمعی ولا تقطع منک رجایی و عملی الهی لو اردت هوانی لم تهدنی ولو اردت فضیحتی لم تعافنی الهی ما اظنک تردنی فی حاجت قد افنیت عمری فی طلبها منک الهی فلک الحمد ابدا ابدا دائما سرمدا یزید ولا یبید کما تحب و ترضی الهی ان اخذتنی بجرمی اخذتک بعفوک بگیر منو به گناهم اما مطمئن باش من تو رو به عفوت مؤاخذت میکنم و این اخذتنی به ذنوبی اخذتک به مغفرتک و ان ادخلتنی النار علمت اهلها انی احبک حتی اگه منو بسوزونیم تو جهنم به اهلش میگم من خدا رو دوست دارم الهی ان کان سقن فی جنب طاعتک عملی فقط کبر فی جنب رجائک عملی الهی کیف انقلب من عندک بالخیبة محروم من چجوری از در خونت محروم برگردم فقط کان حسن ظنی به جودک ان تغلبنی بالنجات مرحوما لا اله الا الله
الهی وقد افنیت عمری فی شرة السهب عنک. مولا جان من عمرم و تو غفلت از تو گذروندم، من پیر شدم تو غفلت. و ابلیت شبابی فی سکرت تباعد ملک، من مال باختم جوونی و باختم اومدم. الهی فلم استیقظ ایام اغتراری بک و رکونی الی سبیل سخطک. الهی و انا عبدک و ابن عبدک قائم بین یدک متوسل بکرمک لک. الهی انا عبد نتنزل الیک مما كنت واجهك به من قلة استحیایی و نظرك. مولای من همون عذر خواهیم امشب در خونت که با بی‌حیایی گناه کردم. فاطلب العفو منك ذی العفو ناتل کرمک. الهی لم یکن لی حول فانتقل بی عن معصیتک الا فی وقت ایقظتنی لمحبتک و کما اردت ان اکون کنت فشکرتک بادخالی فی کرمک ولتطهیر قلبی من اوساخ الغفلة عنک. الهی انظر الی نظر من نادیته فاجابک فاستعملته بمولدک فاتاک. یا قریبا لا یبعد عن المقترب و یا جوادا لا یبخل عمن رجا ثوابم. الهی ابلی قلبا یدنی منک شوق، یه دلی به من بده سراسر میل به تو باشه. و لسانا یرفع الیک صدق، زبانی که به سمت تو فقط صداقت و صدق و راستی بفرسته. و نظرا یقرب منک حق، چشمی که حق ببینه جز تو نبینه. الهی ان من تعرف بك غیر مجهول و من لاذ بك غیر مخذول و من اقبلت علیه غیر مملول. الهی ان من انتهج بك لمستنیر. هر کی به تو راه یافت مسیرش روشن شد. و ان من اعتصم بک لمستجیر. هر کی به تو پناه بود پناهش دادی. فقط لستو بک امشب من به تو پناه بردم. یا فلا تخيب ظني من رحمتك فلا تحجبني عن رأفتك. منو از عنایاتت محجوب نکن. الهی اقمنی فی اهل ولایتك مقام من رجا الزیادة من محبتك. الهی وعلمنی ولهد ذکرك لا ذکرك فهمتی فی روح نجاح اسمائک و محل قدسک. الهی بک علیک الا علقتنی بمحل اهل طاعتک المسمى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لا نفعا. الهی انا عبدک الضعیف المذنب و مملوکک المنیب. خدایا منم اون بنده ضعیف و گنهکارتم. فلا تجعلنی ممن صرفت عنه وجهک. خدایا من از اونا قرار نده که رو برگردوندی ازشون.
و حجبه سهو عن عفوك الهی هب لی کمال الانقطاع الیک و انر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها الیک حتی تخرق ابصار القلوب عجب النور فتصل الى معدن العظمه وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولا حسنه فاستقل جلالك فناجيته سرا وعمل لك جهرا الهی لم اسلط على حسن ظنی قنوت الایاس به این حسن ظنی که بهت دارم ناامیدی رو مسلط نکن ولن قطع رجایی من جمیل کرمک الهی ان كانت الخطايا قد اسقطتني لديك فاسمعني بحسن توكلي عليك الهی ان حتتنی الذنوب من مکارم لطفك فقد نبهني اليقين الى کرم عطفك الهی ان انامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك الهی ان دعاني الى النار عظيم عقابك فقد دعاني الى الجنة جزيل ثوابك الهی فلك اسأل واليك ابتهل وارقى واسألك ان تصلي على محمد وآل محمد وان تجعلني ممن يديم ذكرك از اونایی باشم که همیشه مشغول ذکرتن ولا ینقض عهدک عهدی که با تو بستن و نقض نمی کنن ولا یغفل عن شکرک غافل از شکرت نیستن ولا یستخف بامرک فرامین و اوامر تو رو خفیف نمیشمرن سبک نمیگیرن الهی والغنی به نور ذکلبک فاکون لک عارفا و انسواک منعرفا و ملک خائفا مراقبا یا ذا الجلال والاکرام و صلی الله علی محمد رسولی و آله الطاهرین و سلم تسلیما کثیرا.